در مسئله وقتی ما زن میگیریم در زکس میگویم فامیل زنت به خودت میگذارد یا نه، در این مسئله بسیار از سوال میتونیم. یک خیلی میگه حرام است، ممکن است که به فامیل شما گذاره، یک خیلیش میگه ممکن است. امیر التماس یا شرح میدادید. بله این عادت نصرانی ها هست. ممکن نه نسب تغییر نمیدید. نسب یعنی که فلانی دختری فلانی هست، فاطمه بنتی محمد است. و وقتی که شوهر کرده فاطمه بنتی عبدالمطلب یا ابوطالب نمیشد. نسب یه چیزی نه که تغییر دهید. بعضی زنها 10 بار شوهر کردن و 10 بار نسبش تغییر دهد. ممکن است این عادت نصرانی ها هست. بعد اتحاد شوروی که مقصد با ما خیلی از رسم و عادت های مردم نصرانی ها را گذاشتن، از جمله همین است. پیشتر اگر مثلا به تاریخ ها نظر کنید، اونا کلمه ابنی را استفاده میکردن. من از قرقیز ها دارد، ترک ها دارد، عرب ها دارد. یعنی ما گم کردیم این چیزه. ابنی فلانی ابنی فلانی. پیشتر اگر یگان آدم از زنا تولد شده باشد و یا ابن فلانی نمی گفتن، چون که بچهش نیست، بچه شرعی نیست، بچه نکاحی نیست، بچه فلانی نمی گفتن و فقط به کلمه ابن میکردن، کلمه ابنش می گرفتند. بعد این به جاهای ما هم رسیده آمد. ابو علی ابن سینا مثلا، ابن سینا، پسری سینا. ابن اصلا در نسب باید باشد و این دشمنای اسلام آمدن، دشمنای نسب آمدن، کلمه ابنی را گرفتن. قرقیزا فقط کلمه ابنیه به اوغلو میگوید، مثلا پسری بچی فلانی، نام پدرش می ایستد. بنابراین به جای کلمه ویچ، محمد جان ویچ، دکار نه، ویچ جان ابن محمد باید باشد. اصلا عبدالله ابن محمد عائله فلانی ها مثلا، اونش اسم عائله هست. بنابراین تغییر دادن نسب ممکن نیست، گناه کبیره است. هر آدم باید در نسب خودش باقی بماند. استاد کدومه که کد وجه فامیلش علیش در این گوش چیکار کنند؟ رحمتی الله به شما. من میبرم در این حالت کدام وقتی که این دفعه پاسپورت گرفتنی شدید یا امکانیت پیدا شد، وقتی خالگی شد، یا باره به نسب اولش گردد. این نمیشد رفته به واسطه زکس گشته به نام خودش گردانده میشد. زنک باید در نام و نسب خودش باقی بماند. بله.